سلام، من سینا ولی‌الله هستم و خیلی خوشحالم که با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه در خدمت شما. همونطور که میدونید این روزها همه جای دنیا حرف از عشق و عاشقی و محبته و زوجهای عاشق خیلی رمانتیک دارن به استقبال ولنتاین میرن. اما خب از اونجایی که ما با همه جای دنیا فرق داریم، این روزها در سطح شهرها نه تنها خبری از فضای رمانتیک ولنتاین نیست، بلکه فضای کشور کم کم داره شبیه محیط ترسناک هالووین میشه. همونطور که مطلع شدید دیروز در اهواز فردی که همسر خانم بود به نحو فجیعی این خانم جوان رو به قتل رسوند. البته اینا همش نشونه علاقه و عشق و غیرت و تعصب روی ناموسه. به هر حال آقایون در ابراز علاقه متفاوتن. بعضی با داس، بعضی با قمه، بعضی با اسید و بعضی با کد توی حموم ابراز علاقه میکنن. خلاصه فرقی نداره، به لطف برنامه‌های آموزنده‌ای که تلویزیون ما پخش میکنه هر کی روش خاص خودش رو پیدا میکنه. برادر بزرگی که، برادر کوچیکی که رو خواهرش تعصب نداشته باشه، غیرت نداشته باشه، بهش سخت نگیره، باید به علاقه برادرش شک کرد. خوبه واقعا داستان شیرین و فرهاد و احسان جان ننوشته، وگرنه احتمالاً آخرش فرهاد با تیشه میزد شیرین رو میکش که علاقه‌شو نشون بده. برای هرچی علاقه بیشتر سختگیری بیشتر. مسئولین ما هم چون خیلی علاقه دارن به آزادی بیان و اصلا یه دل نه 100 دل عاشق فضای باز رسانه‌ای هستن، یکم به رسانه‌ها سخت میگیرن. به نام خدا، من مسعود ابراهیمی هستم، مدیر عامل و مدیر مسئول سایت رکنا. به خاطر حادثه‌ای که توی اهواز افتاده بود و واقعا همه ماها رو رنجوند و ناراحت شدیم، به خاطر این خبر و نوع انتشارش خبرگزاری رکنا توقیف شد. تحول که میگفتن این بود. پس قبلا واسه حل هر مشکلی که فیلمش در میومد فیلمبردار رو خیلی زود تند سریع انقلابی دستگیر میکردن. الان سایتی که فیلم رو گذاشته توقیف میکنن. به هر حال بهترین راه همینه تا ما دیگه چنین حوادثی رو مشاهده نکنیم. در واقع اگه کلا اینترنت رو ببندن دیگه 100 تا از این اتفاقا هم بیفته هیچ کس تصویرش رو مشاهده نخواهد کرد. اینجوری مشکل ایران هراسی هم حل میشه. عزت‌الله زرقامی در جمع خبرنگاران گفت در بین گردشگران خارجی ایران هراسی ایجاد شده. سوسولای خارجی از چه چیزایی میهراسن؟ حالا یه سر بریدن و یه چند تا خطای انسانی و یه سری تصادف و نقص فنی و باز نشدن ایربگ و یه دوتا گشت ارشاد که با قلاب شکار مردم رو سوار ون میکنن و یه مقدار شلیک به سر و پا و یه خورده آلودگی هوا و یه نمه ترافیک، ترس و هراس داره آخه. وی افسود یک گردشگر اسپانیایی به من گفت در هیچ کجا آزادی که خانم‌ها در ایران دارند ندیدم. این گردشگر اسپانیایی نبوده ها، این احتمالا فضانورد اسپانیایی بوده و یه چیزی زده اون بالا ماله ها سیر میکرده، چون این چیزایی که گفته مربوط به هر ایرانی میتونه باشه جز اون ایران روی کره زمین. این گردشگر اسپانیایی گفت دیدم زنان پشت فرمان هستند، حجاب ندارند، سیگار میکشند و کمربند نبستند و ذهنیتم اصلاح شد. همین رانندگی و سیگار و کمربند؟ مرتی که اسپانیایی این همه آپشن فعال دیگه هست واسه زنای ایرانی. نفس کشیدن، راه رفتن، غذا خوردن، حرف زدن، اصلا همین زنده بودن خودش خیلیه. تازه خانومای ما حق انتخاب زیاد دارن و هر فعالیتی که عشقشون میکشه میتونن دنبال کنن، منتها از پشت تلویزیون. اسدالله بادامچیان دبیرکل حزب مؤتلفه اسلامی گفت زنان از پشت تلویزیون هم میتوانند فوتبال ببینند. بفرما. این یعنی ما به تعداد شبکه‌های تلویزیونی حق انتخاب داریم واسه بانوان سرزمینمون. تازه خانم‌ها واسه گشت و گذار هم آزادن و میتونن آزادانه و بدون اجازه همسر به هر کجا که میخوان قدم بذارن. یعنی از آشپزخونه برن تو حال، از حال برن داخل پذیرایی، از پذیرایی به دستشویی و حموم و کلی آزادی‌های دیگه مثل این. مرد سالاری یعنی اینا. یعنی
دیگه تا آخر خودتون بخورید. یعنی دیگه هر چی کیف کنین دیگه. تمام. این البته از مرحله مرد سالاری گذشته و اسمش رو دیگه باید گذاشت گاف سالاری. ولی خب این هم خودش یه نوع آزادیه که بتونی انتخاب کنی کدوم پای آقای جونت رو بمالی. حالا ممکنه یه عده توی فضای مجازی درکش نکنن، اما همین اتفاقا نشون میده چند همسری چه دستاورد بزرگیه. فضای مجازی حجم زیاده، تردید نکنید که دستاورد سفر خیلی زیاد. بابا ول کن دیگه، یه روسیه رفت اون بنده خدا، تو هنوز داری ماله میکشی؟ معلومه که دستاوردهای سفری زیاد بوده دیگه. 3 هفته است ملت هنوز دارن با فیلم‌ها و عکس‌ها و خبراش میخندن دیگه. دستاورد چی از این بیشتر؟ اصلا اون میزی که یه سرش پوتین نشسته بود یه سرش رئیسی رو میشد تو کتاب گینس به عنوان درازترین میز جهان ثبتش کرد. این اولین رابطه دیپلماتیک لانگ دیستنس در تاریخ بوده. الان رئیس جمهور آرژانتین هم رفته روسیه. کجا از این دستاوردهای گینسی داشته؟ Y un abrazo ha recibido este jueves Vladimir Putin a Alberto Fernández a su llegada al Kremlin. Un cara a cara en el que Fernández ha ofrecido a Putin que Argentina se convierta en la... دیدین؟ 2 تا صندلی و یه دونه عسلی ساده. انگار رفته خونه عمش. این رئیس جمهور آرژانتین واقعا بیچاره است. نماز خوندن که بلد نیست. یه فوتبال هم که بلدن نکرده حداقل از فرصت استفاده کنه با خودش یه توپ ببره یه گوشه کاخ روپایی بزنه عکس و فیلم بگیره پخش کنه. مردک معصیت‌کار. آن تمام سدهای کشور آبش خشک شده، کم شده. یک دلیل اصلی بیشتر نداره. معصیت بالاست. معصیت؟ ایشون راست میگه ها، ولی من نمیدونم پس چرا توی همون کشور برادر و دوست روسیه 24 ساعت برف و بارون میباره. اونجا که مردمش تو توالت هم میرن به جای آب با ودکا خودشونو میشورن. قاعدتا باید از کویر لوت هم خوشتر باشه. تازه با اون همه سرما زناشون یه جوری لباس میپوشن که واسه خشکوندن کل دریای خزر هم کافیه. طرحهای هواشناسی، مسائل محیط زیست اگر جواب میداد، آمریکا امروز 2/3 در خشکسالی وحشتناکی به سر نمی. با کی داره حرف میزنه این خرن دیگه؟ جای اینکه یک شنبه توی کلیسا دعای بارون بخونن دنبال طرحهای کارشناسی هم. در حالی که اگه جای این کارا اجازه بدن مسئولای ما بیا نیویورک سکان کارو بگیرن دستشون، یه جوری ضربتی بشاشن سر تا پای ایالت‌های آمریکا که آب تا زیر گلوی مجسمه آزادی رو بگیره. تصویب طرح ضربتی کوتاه مدت برای حل مشکلات آب 4 استان. اینجوری که میگه ضربتی فکر کنم منظورش تقیی باشه. احتمالاً بعد مردم حالا نوبت ابراست که بارور بشن. پس از فردا اگه دیدید چند نفر تو آسمون دارن پرواز میکنن نترسیدا. رئیس جمهور و دوستانشان که رفتن بازدید سرزده از آسمون میخوان شخصاً ابرها رو بارور کنن، اون بالا بعد برگردن. عین ابرقهرمان‌ها. امیرعلی عاملی مرد نقطه ایران است. چند تا نقطه داره؟ 10 تا نقطه داره. من عاشق کشورم ایران هستم. 14 تا نقطه داره. من خبرنگار صدا سیما هستم. 8 تا نقطه داره. حالا شاید بگید این چه کار مهمیه مگه؟ توجه به چند تا نقطه چه فایده داره؟ ولی شما نمیدونید این مرد نقطه‌ای میتونه با قدرت خودش و پیدا کردن نقطه ها مشکل جمعیت رو حل کنه. به نظر شما چرا برخی سیاستگذاری ها در خصوص فرزند آوری به نتیجه نرسیده؟ والا دقیقا نمیدونم، این سوال خیلی کارشناسیه، ولی شاید اون نقاطی که باید هدف میگرفتن رو خوب پیدا نکردن. بفرمون. اون مرد نقطه‌ای اینم زن نقطه‌ای. تازه ما یه سری زنان و مردان تپه‌ای هم داریم که اونا رو نه مرد عنکبوتی نه مرد آهنی و نه هیچ کی دیگه حریفشون نیست که حتی بخواد حق مردم رو ازشون پس بگیره. گفتید که تعدادی از نماینده‌ها با اینکه دوره نمایندگیشون تموم شده خونه‌های سازمانی رو ترک نمی‌کنن. بله، تعدادی از نمایندگان بودن که خانه‌هایی رو گرفتن و همچنان در اون خانه‌ها ساکن هستن. صاحب اون خانه هم دارن میشن یا شدن. خب مگه نماینده‌ها قبل انتخابات وعده نمیدن که قرار مشکل مسکن رو حل کنن؟ منظورشون مشکل مسکن خودشونه دیگه. این همه زور زدن خونه دار بشن به نمایندگی هم مردم، حالا بیان پس بدن. ما یه مستندی ساختیم به اسم آقایون. این مستند سوژه اصلیش آدرس منازل مسکونی آقایون بود. بعد دیدیم که خیلی خوب 90% اون بالای تهرانن. خب این که خیلی خوبه. حاکمیت یک دست که میگن همینه. به جای اینکه یکی نارمک باشه، یکی آزادی، یکی کرج، همه به شکل یک دست رفتن منطقه یک کنار هم. اون چند درصد هم احتمالاً طفلیا خونه بهشون نرسیده تو تهران، مجبور شدن برن کیش و قش توی کاخ شاه. کاخای شاه ما رفتیم دست کیه؟ مثلا یه کاخ بود توی کیش، دست کیه؟ کاخ شاه بوده. حالا دست هر کی میخواد باشه.
مسئولای ما شعارشون اون قدیم مرگ بر شاه بود. خود شاه، مرگ بر کاخ شاه که نگفتن. از نظرشون شاه خودش بد بوده، اما کاخ و ویلاهاش که بد نبودن. یه مستند سیاسی ساختیم انتقادی، هیچ وقت پخش نشد، نتونستیم پخش کنیم، چون که میرسیم پخش کنیم شتک میشیم. شتک نه، حالا فوقش میگرفتن میبردنتون دیگه. بعد رضوانی جان ازتون اعتراف میگرفت که بیاین بگین خونه همه مسئولان پایین شهر بوده، ولی شما با تختی تصاویر و جلوه‌های ویژه کامپیوتری یه جوری نشون دادین که شوش و مولوی و راهن شبیه ولنجک و فرشته به نظر بیاد تا حال مردم هی بد شه. متاسفانه کامران انقدر در این روزگار انقدر هممون منفی شدیم و انقدر هممون چیزهای ناامید کننده میبینیم میشنویم که باور کردیم که آقا ما خیلی حالمون بده. واقعا بیایم منفی وافی رو بذاریم کنار. مثلا سر صبح که خبر یه همسرکشی میاد بیرون، نگید وای چه جنایتی، بگیم وای چه مرد غیرتی و متعصبی. اگه یه نفر اختلاس کرد، نگید چه دزدی، بگید چه مسئول زبروز رنگ و باهوشی. یا مثلا اگه یه مجری صدا و سیما رفت اروپا و کانادا عشق و حال، نگین چه پفیوز دورویی، بگین چه انسان شریف و صادق و یکرویی. اینجوری هم حالمون خوب میشه، هم گرفتاریامون کم میشه. هر کی به اندازه خودش گرفتاره، هر کی در اندازه های خودش گرفتاره و گرفتاری های من میتونه از گرفتاری های تو بیشتر باشه. بله اون که دیگه اصلا شما نمیدونید کانادا رفتن چه گرفتاریایی داره. گرفتن وقت از سفارت فکر کردین آسونه؟ فکر کردین راحت از اینجا بخوان اون سر دنیا بیمارستان و هتل و این چیزا رو هماهنگ کنن واسه زایمان بچه‌شون؟ خیلی گرفتاری داره. تازه گرفتاریای شما رو که دارن دانشمندان حل میکنن، خدا رو شکر. کمیته دستمزد هم در واقع مرتب داره برگزار میشه، خیلی دارن دقیق جلو میرن. این نکته مهمیه. مطالعات داخلی، مطالعات خارجی، دانشمندان و اندیشمندان رو درگیر کردن. دانشمندان و اندیشمندان برای حقوق، تنها چیزی که ممکنه دانشمندان رو درگیر کرده باشه اینه که بخوام ببینن چجوری یک کارمند با 3-4 تومن حقوق میتونه زندگی کنه. اگر نه این وضعیت قهوه‌ای اقتصادی و شرایط زرد فرهنگی که در کشور حاکمه بیشتر میخوره کار انجیشمندان باشه تا اندیشمندان. نام درست اون چیزی که بین ما و چین هست برنامه جامع همکاری‌های ایران و چینه. اسمش اینه؟ پس ترکمانچین نیست. خب خدا رو شکر، مرسی که ما رو در جریان قرار دارید. الان کلا دغدغه همه مردم ایران بود که بدونن اسم این قرارداد چیه دقیقاً. نگران بودن اسم قشنگی واسش انتخاب نکرده باشین یه موقع زبونم لال. به هر حال 25 سال قراره با این اسم صداش کنن، کسی که محتویاتش براش اهمیتی نداره. این مذاکرات تنبیهی امریکاست. اینو خیلی ها نمیدونن ها. این مذاکرات تنبیهی است که ما قبول کنیم که تنبیه شده و برگرده. بدبخت آمریکا، بیچاره آمریکا، صبح و ظهر و شب توسط ما تو دهنی میخوره، لگد میخوره، فوش میخوره، حالا قرار تنبیه هم بشه. فقط نمیدونم چرا هرچی اونو میزنیم خودمون سیاه کبود میشیم. بفرمایید بچه آروم باشید. یه عمر گفتن قرار کاخ سفید و حسینیه کنیم، الان خودشون براشن امامزاده ها رو دیسکو کردن. حالا تتلوها رو ریختن قاطی نمازخونه ها، چرا بروسلی ها رو میریزن قاطی فاتی کماندو ها؟ من به نظرم واسه تنبیه آمریکا به جای انیمیشن درست کردن و رزمایش و تهدید و اینا، همین ویدیوها رو ایمیل کنیم واسه بایدن. من مطمئنم اینو ببینه پیرمرد از شدت خنده انقدر که جون از بدنش در میره. برای تا اینجا تو استودیو بچهای خودمونم از خنده همین بلا سرشون نیومده. من مونولوگو تموم کنم. سینا جان برنامه سلام خوبین؟ سلام به همگی. سلام عزیزم، چطور خوبی؟ چیکار داری می‌کنی؟ من نمیدونم واقعا. من
چی شده بود؟ سلام قربونتون برم. خوبه این ردیف این بود چیز. چرا این کانال یوتیوب من این کانال یوتیوب و این همه معرفی میکنم، چرا این تعداد کسایی که سابسکرایب کردن توش نمیره بالا؟ پس آخه این من زبونم موده. من الان یه استوری میذارم، خب لینک یوتیوب رو میذارم همونجا، روش کلیک میکنید دیگه آب رئیس. ببین نگاه کن عزیز دلم، قربونت سابسکرایب کن دیگه. این کانال یوتیوب رو میذارم اینجا، اینو بزن روش سابسکرایب کن. بزن درامو، یه چیزی بزن. دیدی همین کردن؟ آره کردم. فکر کنم سابسکرایب کردن. بذار من اینو چیز کنم، بذار اینو بفرستمش بره بالا. چی می‌خواستی بگی؟ یه چیز بگو، حرفتو بزن. شما الان ببین من این میزو اصلا دوست ندارم. من از اون میز گنده ها میخوام. اولا از اونایی که پوتین میذاره میز گنده میخوام. من نمیخوام خیلی. ببین اون میز گنده پوتین که اتفاقا خیلیام سوژش کردن. خب استوری کردم آقا. خانم آقا برید دیگه این لینک رو بزن روش سابسکرایب کن دیگه، ببینم دیگه بابا کارمون میتونیم برسیم. تکلیف این میز رو روشن کن. این میز که ببین اون میزی که مکرون هم پاشته رفته روسیه، خب نشسته سر همون میز، ملت هم سوژه کردن که نگاه کن اینم رفت نشست سر همین میز. خب میدونید که مکرون واسه چی رفته بوده؟ این نشون میده که پوتین جان در واقع یک پیامی رو به جهانیان میده، یعنی چیزایی رو که نمیخواد تحویل بگیره یا اهمیتی نداره واسش یا ارزشی نداره میبرهشون تو اون اتاقه، یعنی بقیه رو جور دیگه ای باشون. بعد اون وقت از همه مهمتر بفرمایید کلی سوژه کردن دیگه مکرون دیگه، یعنی اندازه‌ای که فرانسوی‌ها و بقیه دنیا اینو سوژه کردن، خدای ما پرپکان رو سوژه نکردیم. و این طعم شیرین عدالت نیست، یعنی یه جورایی ما مثلا عدالت رو رعایت نکردیم دیگه. برای همین تا 3 هفته بعد از این برنامه مجددا ما برمیگردیم سر مبحث میز و داستانای. پس من خوشحال باشم این میزو داریم. این میزو دو دستی بچسب، چون میز کوچک نشانه صمیمیته. میز هر چی درازتر چیز میز این هفته رو بریم ببینیم. امو یه فال میخری ازم؟ به خدا مامانم مریضه، بابامم زندان، خرج خواهرمو میدم. به شما نهارم دادن اینجا؟ نه امو، صبح تا حالا هیچی نخوردن. بقیه اون بچه ها چی؟ اونا نهار خوردن؟ نه امو، هیچ کدوم هیچی نخوردیم. ماهی چقدر در میاری از فال فروشی؟ خیلی کم. خب خدا برکت بده انشالله. چرا اینجور میکنی؟ دفعه بعد من خودم میام میشینم پشت سطل آشغالا. شما چند سالتونه؟ داداش حدوداً 27 سال. خب راضی هستین انشالله؟ بله خوبه. چطور؟ خب خدا کمکتون کنه انشالله. خدا لعنتتون کنه، این همه پول گرفتین اربگم باز نشد دوباره. بابا 2 هفته است دنبال 4 تا دونه قرصم گیرم نمیاد، چیکار کنم؟ برنج کیلویی 100,000 تومان. من چی بدم اینا بخورن؟ اینا رو میبینی عصبی نمیشی برادر هالک؟ این صدای چیه؟ فکر کنم از این گروه های نوازندگی خیابونی باشن. اوه قاطی کرد باز. اینو چرا زدی؟ این که خودیه. استعدادا رو آبروی منو بردی تا هفته پیش. من چه آبرویی بردم؟ آقا ما کاری نکردیم. این ویدیوهایی که دوستان و عزیزان و هنرمندان مختلف میفرستن برای بنده رو من مثلا میفرستم واسه شادی خانم، میگم این مثلا استعداد خوبیه نشون بدیم. هفته گذشتم تاها یکی از موزیسین‌های خیلی خوب جنوبی یکی از کاراشو پخش کردیم و من چون کسی که برای من ویدیو رو فرستاده بود گفته بود این یکی از ماهیگیرای جنوبه، ببین چقدر زیبا نواخته و چقدر حال کردیم، منم همینو گفتم.
بعد معلوم شده که اینجوری نبوده، فقط موزیسین جنوبی هستن. ماهیگیرشو من اضافه گفته بودم که متاسفانه تقصیر من نیست یا خوشبختانه. نه دیگه تقصیر من نیست دیگه. یکی دیگه یکی از هنرمندا گفت نمیگم. نه بابا نمیگم. نمیگم. هومن جاوید. هومن جاوید آهنگساز چقدر سریع راضی شد بگه هومن جان. موزیسین و خواننده خوب کشورمون گفتش که ماهیگیر. تقصیر من عذرخواهی میکنم، ولی بله. هر چی که هست ماهیگیر بودنم البته کلی عشق و حال داره، کلی حال میده و دمت گرم به خاطر حالا هنرنمایی که کردی و اجرایی که داشتی و ما هم هفته گذشته پخش کردیم. اگه کار دیگه ای هم داشتی بازم بفرست، من جبران میکنم. بله. استعدادهای دیگه، استعدادها 2 تا استعداد خوب داریم که ماهیگیرم نیستن. از منم دیگه چیزی نگیرید. ماهیگیر نیستن البته این 2 نفر، ولی خیلی خوبن. ببینیم کی فرستاده؟ اصلا من نمیدونم چی کارم، به من چه؟ من همون هیولای بیشه ها، تو شدی اما ماه آسمون. من همون اسطوره تاریکی که صبرش سر نیومده هنوز. تو همون تک درخت سبز ولی دیگه نیست واسمت تا میوهاش. تو شدی تنها راه امیدم که واسش راه میرم رو شیشه ها. There in the bar and through the smoke screen of the crowded restaurant, it's love. Yes, all we're looking for is love from someone else. A rush, a glance, a touch, a dance, look into somebody's eyes to light up the skies, to open the world and send it reeling. A voice that says I'll be here and you'll be alright. I don't care if I know just where I will go, 'cause all that I need is this crazy feeling wrapped out of my heart. مرسی، خیلی ممنون ازتون. لطفاً کلیپ های هنری، نوازندگی، خوانندگی و رقص، به خصوص بس ول کن هومنو، بفرستین به کانال سوژه یاب در تلگرام. ما حتما پخش میکنیم. این هفته پیش شرکت کننده رو جایزه بهش ندادی؟ چون جواب چی خب بود؟ جواب نداد. نه جواب نداد. تو جایزه بهش ندادی؟ جایزه همونی که برده بود دادم دیگه، هر چی که برده بود. بیشتر دیگه نبردیم. یادم نیست چقدر برد، ولی راضی نم. کمترین رو فکر کنم 1000 تومان. بعد جوابم نداد؟ نه دیگه نتونست. خب این چه وضعیتیه؟ وقتم به خدا شما نمی‌خواستین این برنامه آموزش و فرهنگ و نمیدونم پژوهش و اینجور چیزا هم داشته باشه توی این مسابقه؟ پس چرا جواب نمیدی؟ حالا امیدوارم شرکت کننده این هفته خوش شانس تر باشه. ها ببینیم چیکار می‌کنه. امیدوارم. یک مسابقه دیگه، یک جعبه شانس دیگه. امیدوارم که جعبتون پرپول باشه. شرکت کننده عزیز امروز خودتو معرفی کن. سلام، شادی خوب هستی؟ سلام عزیزم، اسمت چیه؟ سمیه هستم. سمیه. چه بدنی داری سمیه؟ خوبی؟ ممنون، مرسی. شما خوبی؟ قربونت برم سمیه جان. اسمت سمیه است. از اتاق فرمانم به من گفتن که تو خوش‌شانس‌ترین شرکت کننده مایی. نمیدونم بر چه اساسی، فکر کنم اون بالا تو اتاق فرمان کف بینی میکنن. خودت آدم خوش‌شانسی میدونی؟ تقریبا. آره. خب فکر میکنی شانس تو کدوم از این شماره های پشت سر منه؟ کدوم جعبه بیشترین مبلغ که 7 میلیونه میتونه توش باشه برای تو؟ شماره 9 رو برای سمیه عزیز نگه میداریم. سمیه جان، اگر 7 میلیون تو این شماره 9 باشه چیکار میکنی باهاش؟ نمیدونم، فکر نکردم. ولی فکر نکردی؟ امیدی که ندارم، ولی فکر کنم 1000 تومان ببرم. نه تو از اون خوش شانسایی، مطمئنم. حالا تا آخر برنامه وقت داری فکر کنی. 3 تا جعبه دیگه انتخاب کن. اولیش
اولیش 5 رو برای سمیه جان باز میکنیم ببینیم پشت جعبه 70,000 تا. دیدی گفتم خوش شانسه میدونستم. یکی دیگه سمیه جان. شماره 1 برای سمیه جان باز کنیم. دیدی او دست افتخاره. اصلا این اتاق فرمان من میدونم کف بینی میکنم. یه جعبه دیگه بعدی 4 هم باز میکنیم برای سمیه عزیز. نه واقعا خوش شانسی سمیه. اصلا من دیگه نمیدونم چه پیشنهادی بهت بدم برای اینکه من که جای تو بودم امکان نداره. آها حالا پیشنهاد خوبی دادن. 1,200,000 حاضری بفروشی؟ پیشنهادشون بد نیست. جعبه تو به مبلغ 1,200,000 حاضری بفروشی؟ نه منم جای تو بودم نمیفروختم برای اینکه خیلی خوش شانسی. بریم جلو. 4 تا جعبه دیگه. بعدی چیه؟ آره بعدی 3 رو برای سمیه عزیز 300,000 تا. نه خوبه خیلی خوبه. همینطور داری باریکلا مبلغای کم و دونه دونه باز میکنی و از بعد خارج میکنی. بعدی پایین همه رو گفتم. آره همه رو گفتی. یه دونه دیگه شماره 8 رو برای 3 میلیون. نه خوبه. اصلا ناامید نشین. خوبه بازم خوبه. یکی دیگه 2 خب 100,000 تا. آفرین باریکلا. بعدی 7 خب 7 رو باز میکنیم برای 7 میلیون رفت. خب 700,000 تا و 1,000,000 مونده. 800,000 تا میفروشی سمیه جعبتو؟ اتاق فرمان 800,000 تا برای سمیه خوششانس. 800,000 تا؟ آره چون 700,000 تا و 1,000,000 مونده. چی فکر میکنی؟ نه همون جعبه خودت ادامه میدیم؟ بله آره. میخوای اول شیشو باز کنیم ببینیم پشتش چیه؟ بله اول شیشو باز کنیم. خیلی خوب شیشو باز بکنیم. آفرین. 1,000,000 برنده شدی. خیلی ممنون. خب بهت یه شانس میدم چون خوش شانسی. میخوام یک سوال اطلاعات عمومی ازت بپرسم. اگر درست جواب بدی 3 میلیون بهت میدیم. خوبه؟ بله. موافقی؟ خیلی خوب. مرکز کشت چای در ایران کدوم شهره؟ مرکز کشت چای در ایران؟ بله اگه درست جواب بدی که 3 میلیون میبری. کجا؟ گیلا؟ نزدیکی. رشت؟ نه. شما میدونی همه شهرهای شما. مرکز کشت چای و بچه سیامک هم نمیدونه. میدونی؟ سیامک میدونه. کی گفت؟ یه چیزی من شنیدم از اون پشت. تو خودت سمیه جواب دادی یا همسرت؟ نه من الان فقط دخترم هست. چی تو جواب لاهی جان دادی؟ میشه نه گیلا. آفرین لاهی جان. به افتخارش. مرسی سمیه جان. خیلی ممنون. برنده 3 میلیون شدی. البته 1,000,000 هم خوب بود. واقعا شانست خوبه و اطلاعات عمومیت هم که خوب بود. خیلی ممنون لطف کردی. حالا نمیدونم اون پشت کمک داشتی یا نه ولی اشکالی نداره. ما دوست داریم که خانواده‌ها شرکت کنن. نحوه دریافت جایزه رو از اتاق فرمان بهت میگن. خیلی ممنون. لطف کردی شادی جان. قربونت برم سمیه جان. شما هم اگر دوست دارین توی جعبه شانس شرکت کنین تو لینکی که یک شنبه ها، البته این هفته با تاخیر دوشنبه گذاشتم ولی اونجا ثبت نام کنین و من باهاتون تماس میگیرم. در ادامه برنامه با ما باشید.
شادی خانم مهمون امشب نگم برات. واقعا لازم فکر نمی‌کنم به معرفی باشه، ولی بگو شما بگو. من فقط یه چیز دارم برای گفتن. استاد همه ما که اینجا هستیم، به خصوص ما که کارمون از این کاراست. هادی خرسندی. نزدیک بود من نیام. چرا؟ برای که نشونیایی که داد به من نمیخورد. یه استاد گشتم ببینم پشت این دیوار کجا قایم شد. گفتم بیام بگم اونجا نیستش، بنده خدا نمیدونم حالا در رفت منو دید فرار کرد. نمیدونم، ببخشید. خیلی خوش اومد. من به جاش اومدم. قربونت برم. من بهتر از اونایی هستی که من تعریف کردم. یعنی اگه اونی که اون پشت بود در رفته، اینی که اومده به نظر من از اونایی که من گفتم خیلی بهتره. دیگه جواب ندارم دیگه کم آوردن. چه کلاه باحالیه این. چیه داستان؟ گربه ایران ماست. آره دیگه، این معروفترین شعر من همون بچه‌ها این نقشه جغرافیاست، بچه‌ها این قسمتش آسیاست، شکل گربه در اینجا آشناست، چشم این گربه به دنبال شماست، بچه‌ها این گربه ایران ماست. و این الان کلا بچه قدم باحاله کلا. خیلی خوشگله. اینو به خاطر همین برام ساختن. پس نمیشه گرفت. میشه گرفت ولی برای من بد میشه، چون دکتر گفته که کلاتو بر ندار. چرا؟ کلا دوای کچلیه. ای بابا. ما که این دیسکای تابناک شما رو داریم میبینیم. به نظر نمیاد که شما از اون مشکل. نه اینا به کلاه وصله. خب سینا اشکال نداره، این کلاه رو به شما نمیدن ولی انقدر هدیه برات آوردن. بله. نه دو جلد کتاب آوردم، یکیش برای منم آوردین؟ عزیز. شادی هم آوردین؟ نمیدونستم نباید بیارم، ببخشید. همه رو بعد واسه من بیاریم، من خودم تقسیم می‌کردم اینجا. حالا دیگه گفتن دیگه حالا باش. دیگه مجبوری بدی. مجبوری کتاب منم. من ترسیدم اگه یه دونه بیارم شما واسه جرش بدین تقسیم یک هدیه پیشکش چشم روشنی ناقابل یا باقابل آوردم، فرق میکنه. یه دونه شعره. خب بریم پس. تازه سرودم. راجب زنان ما در ورزشگاه ها و استادیومی که راشون نمیدن. بله. دختری وارد به ورزشگاه شد، شیخی از این ماجرا آگاه شد. هستی؟ بله. دختری وارد به ورزشگاه شد، شیخی از این ماجرا آگاه شد، جانب تهران روان گشتی ز قم، بین مردان رفت در استادیوم. دخترک با ریشبند و با کلاه، پشت مردان بود آنجا در پناه. زد هوان آن شیخ که هستی کجا؟ با چه جرأت کرده ای این ماجرا؟ از کجایی؟ کیستی؟ نام تو چیست؟ دخترک بابای دیوس تو کیست؟ آمد از پشت جماعت این صدا، که پدر بابای دیوسم شما. این منم آسی شده فرزند تو، کردم خود را رها از بند تو. خواستی بدجور محصورم کنی، از میان مردمان دورم کنی. خانه زندان بود و من زندانیت، حبس در بیرحمی و نادانیت. گر که مردی کرد از کوچه عبور، تو مرا میخواستی با چشم کور. گفته بودی گر که باشم یار کس، از من و از یار من گیری نفس. موی من گر شد برون از روسری، از جنابت فوش بود و تو سری. من شکستم آن قفس را ای پدر، دور محکومیتم آمد به سر. آمدم از قم به اینجا روز پیش، تا هواداری کنم از تیم خیش. بر سر خود گفت آن شیخ آن پدر، تیم هم داری تو
پس خاکم به سر. دختری تنها میان جمع مرد، هیچ دختر یک چنین خبطی نکرد. گفت دختر ای پدر کم گو سخن، بویفرندم هست اینجا پیش من. شیخ روی کول خود بگذاشت دم، پس پسک برگشت تا اعماق قم. تقدیم به بانوان میهنم، دختران میهنم از طرف همه شما. قربونتون برم. کتاباشون هم برای ما آوردم، اون کتابایی که شادی جان می‌خواست برداره ببره. این قابل نداره ولی من بیشتر برای تبلیغش آوردم. بسیار کار کدومش رو تبلیغ کنیم بیشتر بگیم همون رو تبلیغ کنیم. آره این تفریح المسائل خوب چیزیه. خوب چیزیه. آره زبونم بند اومد. توضیح المسائل آیت الله خمینی رو برداشتم، با شعر این رو بازگو کردم و تعبیر رو تفسیر کردم و نمیشم هیچیشو تقریبا تو تلویزیون خواند. و این یکی این اومده اینجا. سلام علیکم. این دوربین ما این بعضی وقتا این مثلا تو سرمون نخوره. آره این حرکات محیرالعقولی انجام میده. این کتاب رو این یادداشت‌های علم، یادداشت مشکوک علم هستش که چرا مشکوک؟ برای که خود آقای اسدالله علم وزیر محمد رضا شاه خاطراتشون رو نوشتن، منو به سبک اون خاطرات نوع مشکوکش رو نوشتین. اینم یادداشت‌های مشکوک علم که این رو هم این قابل خوندن نیست، اینم تو تلویزیون. چرا؟ نه چرا؟ بستگی داره که تماشاچی‌ها ازت دور باشن بعضیاشون. آها خیلی. فاصله اجتماعی رو رعایت کنید. پس این کتابم تهیه بکنید و بخونید که این نتیجهش رستگاری نیست. ولی چرا؟ ناشرش رستگار میشه. آها خب ناشرش رستگار. آره این تو ایام کرونا شما بیشتر خونه میموندین، جایی رفتین، چیکار کردین؟ تغییری تحولی صورت گرفت؟ مهمترین کاری که من توی این دوره کرونا کردم سعی کردم کرونا نگیرم. خیلی کار مهمی بود. یعنی تا اینجا بعد دیگه گفتن سویه دومش اومده. بعد با سویه دومش هم سعی کردیم که نگیریم. اجالتا هنوز نگرفتیم. روابطمون هم دیگه واتساپی شد و بچه هامون رو دیگه اینجوری چارگوش میبینیم و نواهامون اینوری میبینیم. بعد وقتا اینجوری میکنیم بزرگ میشن، کوچیک میشن. ماشاءالله نوه من اینقدر بوده اینقدر شده. یه سر بریم اتاق فرمان، برمیگردیم دوباره در خدمت شما هستیم. خیلی لطف کردین اومدین. خواهش. من شما چطور شد رفتین تو استندآپ؟ شما همیشه می‌نوشتین. چی شد؟ پرویز صیاد بزرگ ستاره ها یه موقع لقب یکی دیگه بود، لقب آقای حجازی بود که کابل شکوفه نهو رو داشت، گفتن آقای حجازی. پرویز صیاد من با سمدش دور دنیا ما گشتیم دیگه، تمام کشورها غیر از ایران البته. چه استودیوهای کج گوله درست حسابی بزرگ، بعضی وقتا تو کلیسا. من دیگه از عیسی مسیح خجالت میکشیدم. بدگویی هم میکردیم از هر چی دین و مذهبه. خب این چیز ماست دیگه. باعث خجالت شده بود. آره و نمیدونم اون دنیا بخواین با ما چیکار کنن دیگه. به همین دلیل دو تا تصمیم گرفتم. یکی که نمیرم تا حد امکان، یکی به اون دنیا اعتقاد نداشته باشم. اصلا من از یک مدتی دیگه به هیچ چیزی جز همین به انسان و آدمیزاد اعتقاد ندارم. حالا دیگه نمیدونم، شایدم یه وقت اون دنیا راست باشه به ما بگن این دریوریا بود. چی بود تو میگفتی؟ اونجا دیگه نه، میگم منو دوباره بفرستیم به دنیا تولد دیگر مثل فروغ فرخزاد جبران کنی بیام جبران کنم. فروختی به همون چیز دیگه بود دیگه، اپوزیشن. به اپوزیسیون فروختی. نه کف نزنین چاخام میگه اپوزیسیون ما اسلحه نمیگه، اینا فقط اعلامیه میدن و
بیانیه میدن و چلو کباب میخورن و فوش خار مادر میدن به همون. خب برنامه هایی که برای آینده دارین میخواین همچنان؟ ما دیگه من دورای 3 دورمون با پرویز سیاد که تموم شد، استندآپ کمدی هم که من گذاشتم کنار، تمام کردم. نوبت جوانهای رعنایی مثل شما و دیگرانه و دختر شما که مهمون برنامه ما بود. شاپرک اولت موفقه. منم همینجوری شکست خورده، ناکام، فریب خورده، اغفال شده، رها شده. این چیزای با مزه هم داشتم البته اون موقع. من اونا رو فکر کردم از من بخواد تعریف کنم. همه رو بگید. مثلا یکی از چیزایی که بود آقا این ایرانی‌ها، ما ایرانی‌ها در این دیار خارج به جای اینکه بیشتر به هم نزدیک بشیم سعی می‌کنیم یه جا همدیگه رو می‌بینیم به روی همدیگه نیاریم ما ایرانی هستیم. شما تو این فروشگاهایی که میرید مانکناتی می‌بینید واسطادن اینجا اونا. اگه یه وقت هم داریم می‌بینید 2 تا مانکن ایستادن که قیافشون به نظر شما اینجوری آشناست، اینا مانکن نیستن، اینا 2 تا ایرانی دیگه اونجا واسطادن که شما رو دیدن خفقون مرد دورتون گرفتن، میخوان شما بری رد چی که بعد دوباره با هم حرف بزنن. معمولا راجع به شما حرف میزنن. ما رفتیم که این فروشگاه مارک اسپنسر بود، چی بود، مسافر از ایران اومده بود، داشتیم حرف میزدیم و اینا. پشت در یکی از این اتاقهای پروف یه خانم محترمی ایستاده بود، چند تا شلوار مردانم رو دستش. بعد تا صدای ما رو شنید علای پرده کسی که اون تو گفت سرهنگ نیا بیرون، اینجا ایرانی هست. یه جوری گفت سرهنگ نیا بیرون انگار کودتا شده باشه. و من نمیدونم تو این گرمای تابستون چه مدتی این سرهنگ بدبخت اون تو نگه داشته بود که دیگه صدای سرهنگ در اومد خانوم ایرانی باشه. من خفه شدم این تو، من که نمیخوام کون بره نمیام بیرون. بعد یه چیز دیگر هم یادداشت کرده بودم. اینجا این ایرانیایی که انگلیسی حرف میزنن، واه، تو ایران هم حرف میزنن. اصلا یک کلمه هایی اومده که دیگه نمیشه، اصلا فارسیش نمیدونیم چیه. این تو زبان اومدیم مثلا آقا اینا دم در کنترلشون کن، کنترل اصلا ما نداشتیم. اینا که خیلی عادیه، ولی بعضیا اینا اینجا یه چیزای جورایی حرف میزنن که یه آقای تو هواپیما واقعا به من گفت که آقای خورسندی من میرفتم آمریکا، شما تو این برنامه‌ات بگو که ما ایرانیایی که در خارج هستیم کالچرمون داره از دست میره. کالچرمون نه چون شادی از طرف بیننده ها میگه فرهنگ کالچرمون از دست میره. گفتم آره، حالا کالچر هیچی، لنگویچو بگو. و عیب نداره که آدم انگلیسی هم حرف بزنه، ولی عیب داره که آدم زبون خودش رو سلاخی کنه، در حالی که اینا هم که انگلیسی میندازن اونقدر انگلیسی خوب نیست. همین 4 کلمه رو بلدن. اون روز میگفتش که یه خانمی داشت برای یه انگلیسی تعریف یه چیزی رو تو ایران، همینجوری میگفت، به انگلیسی هم داشت میگفت. بعد یه جا مون بقیه توصیف که داشت میده، از شوهرش پرسید مسعود اینترستینگ به انگلیسی چی میشه؟ مسعود گفت اون خودش همون انگلیسیه. این انقدر این ما اصلا اینترستینگ به جالب همین نکته. یه نفر رو ما چند وقت پیش مثلا منظورم چند سال پیشه اومده بود به ما داشت میگفتش که شواف کلمه فارسیه. شواف کلمه فارسیه. گفتم خب صرفش کن. شواف موف توف. این اتفاقا افتاده، نه اینکه حالا همه ایرانیان خارج از کشور یا داخل چنینن، ولی این استثناها رو سعی کنیم که رو قاعده
بیاریم و انقدر پرت و پلا نباشه. بعد داشتم فکر می‌کردم که جوک های ما همزمان با این انقلاب همینطوری رفت جلو. البته فکر کردم که جوک اول انقلاب یه جور دیگه بود، بعد امروز یه جور دیگه شده. چه فرقی داره مثلا اول انقلاب مثلا حکومت نظامی بود، بعد تو شمال شهر ساعت 6 بعد از ظهر یه سرباز زد تقیه کشت. گفتن آقا حکومت نظامی از ساعت 8 از ساعت 6 تو چرا اینو کشتی؟ گفت من اینو میشستم خونهشون قلم مرغی تا 10 هم نمیرسه. حالا که برای خداحافظی یه مقدارم خندیدیم، من یه ربایی دارم برای ایران میخونم، برای همه دوستانمون آشنایانمون در ایران و برای خیلی از عزیزانمون که به هر حال یه جوری از دسترس ما خارج شدن، دلمون تنگ شده. میگه بی تو نه امور این جهان لنگ شده، نه بین زمین و آسمان جنگ شده، نه کوه شده آب و نه دریا شده خشک، اما دل من برای تو تنگ شد. میشه یه خواهش کنم؟ میشه؟ بله دوستان یه تیکه رقص برای این ساخت و پاخت قبلی هم نیست. شادی باید همراهی کنید دیگه وحی باش. شادی تنهایی که من نمیتونم دیگه. تشویقتون چه آهنگی میخواین؟ اونا تصمیم بگیرن دیگه. خودتون تصمیم بگیرن. بزنیم و بکوبیم ها. شب عشق چیکار کنم دیگه؟ برم من تماشاچیان عزیز از من دارینا دمتون گرم. هادی خورسندی ممنونم. خیلی لطف کردین، خیلی خوش گذشت، خیلی محبت کردین. اما امشب ما کارمون به این سادگی ها تموم نمیشه. استاد مهمون برنامه بود به کنار، اما ما یکی از هنرمندای خیلی خوب و جوان رو هم داریم که امشب برای ما قطعه بسیار زیبایی رو اجرا کرده. مهران رخشنده. گمونم آینه حق داره که درگیر حسادت شه، تو جذابی و میترسم به تنهایی خیانت شه. میخواستم بی خیالت شم ولی انگار بد آوردم، یه لحظه شالت افتاد و به گندم زار برخوردم. نگاهم کردی و انگار واسم دریا رو آوردن. بگو تو حسرت چشمات چقدر از تشنگی مردم. تو یه آواز بودی که به غیر از من کسی
تو میرقصی و این آهنگ باهات خوشریت‌تر میشه دل یه شهر رو خون کردی بیا حرفامو باور کن دارم واسه خودت میگم لبندی ها تو کمتر کن نگاهم کردی و انگار واسم دریا رو آوردن بگو تو حسرت چشمات چقدر از تشنگی مردم توی آواز بودی که به غیر از من کسی نشنی تو رو هر لحظه باید خوب تو رو هر لحظه باید مهران کارش خیلی درسته و امیدوارم که بیشتر و کارهای بهتر و زیباتری هم ازش ببینیم در آینده. اگر برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. کانال تلگرام من آره همینه. یوتیوب ولی مهم کانال یوتیوب خیلی مهمه یوتیوب. مثلا یه چیز ارزشمندیه یه چیز اونو لطفاً هر جوری شده سابسکرایب کنید. فرق عکس توی پیج بنده با پیج شادی خانومم بفرمایید تا برنده یعنی شانسی دیگه قرعه کشی ببینیم کی برنده میشه. این پیج شادی خانومم و این پیج خودم خدا حافظه همگی. شبتون بخیر.